تقریبا تمام کسایی که تو ایران هستن، چه خودشون در جریان بوده باشن چه نبوده باشن، یه کانتکتی با انیمه داشتن. یا انیمه ها رو از تلویزیون دیدن، یا انیمه ها رو حالا به هر دلیلی، ما یادم VHS میگرفتیم یه زمانی سینت سیا رو، و احتمالا گاندام رو من فعلا نمیدونم اون موقع دیدمش یا نه. پدرم هم میپرسم یادش نیست، صرفا یادمونه یه چیزایی بودن تو فضا بودن به قول. اکثر ماها، یعنی اکثرمون که نه، کسایی که احتمالاً الان دارین این ویدیو رو میبینین، کسایی هستین که احتمالاً دنبال کردید و خواستید ببینید انیمه های دیگه چطورن. خیلی ها از همون دیجیمونی که شروع شده بود، نمونهش خود من بگم، دیجیمونی که نگاه میکردم تصمیم گرفتم بعد گفتم انیمه های دیگه رو ببینم. خیلی بچه ترکه بودم، من دراگون بال رو میدیدم، دراگون بال هم ادامه داشتش، VHS ضبط میکردیم، یه جوری میدیدیم، کانال ماهواره میدیدیم، بعد ادامه پیدا کرد تا اینکه الان رسیدیم به اینجا که الان من تقریبا بگم از که 13 سال 12 ساله که خودم دارم دنبال انیمه میرم، دانلود میکنم و میبینم. مسئله که پیش میاد اینه که تو ایران با این وضعیت آنچنان انیمه های جان نمو جون تو ایران زیاد چیز نداریم، زیاد به قولی شناخته شده ها، یعنی تو نیشی که تو ایران هستش اکثرا ملت هول یه سری انیمه خاص میگن. تو خیلی از کشورها اینطوری میشه، ولی خب تو ایران چون زیاد فراگیر نیست اتفاق بیشتره. برای مثال توکیو غول، سورد آرت آنلاین، اتک کرده همه جای دنیا رو گرفته، ولی خب همه اتوبای ایرانی نمیشناسن. اما یه چند تا انیمه هست که کمتر من دیدم تو کامیونیتی های انیمه ایران بدونن اصلا چیه. حالا بماند این که آشنایی داشته باشن، دیده باشن، یه بحث دیگه است، اینکه صرفا بدونن چیه. برای همینم من یه ویدیویی درست کردم که چند تا از اینا رو بررسی بکنیم، ببینیم. امیدوارم بشینید نگاه بکنید تا لذتش رو ببرید، یکم از ناروتو و فیری تیل و اینا دور بشید که همیشه یه حالت، یه چیز، یه اتفاقاتی که میفته صرفا تکرار میشه، روند خطیه، چیز زیادی برای عرضه نداره، زیاد به فکر نمیندازه آدمو. برعکس اینطور که گوش میاد من دوباره 2 دقیقه در مورد یه چیزی وراجی کردم و ضبط نمی‌کرده، صرفا صدام ضبط شده. ولی خب اونجایی که من بچه خوبی هم نمیخوام نریشن صرفا بذارم. اولین چیزی که میخوام بهتون معرفی کنم لینه، سریال اکسپریمنتس لین. And you don't seem to understand. Ashamed you seemed an honest man. And all the fears you hold so dear. این انیمه که 13 قسمت بیشتر نیست، سایبرپانک محسوب میشه تا یه حدی و میتونید بگید دیستوپیان فیوچره، ولی من زیاد فکر نکنم، من زیاد همچین اسمی بهش نمیدم، همچین لقبی بهش نمیدم. چیزی که باید ببینید بیشتر همون سایبرپانک بذاریم کافیه. اتفاقی که میفته اینه که یک دختر است به اسم لین که ایشون کلا گوشه‌گیره و خب حالا یک اتفاقاتی میفته. این یه حالت سوردات آنلاین بینا، الان میدونم خوشحالید و اینجوری دست میزنید مثلا ریفرنس به سوردات آنلاین، ولی یه حالتیه که شما انگار مثلا ویرچوال ریالیتیه، شما ایمرس میشین تو اون دنیایی که هستش، اون دنیای اینترنتی که اینا دارن که اسمش هم وایر اگه اشتباه نکنم یا وایرد، نمیدونم دقیقا کدوم بودش. ایمرس میشین اونجا، میبینید راه میرید، همه حساتون اونجا کار میکنه، اتفاقاتی میفته که من اسپویل نمیکنم، ببینید. چیزیه که احتمالاً نفهمیم اگه اولش ببینیم، یعنی خود من یکم گیج بودم یه جاهاییش که چه اتفاقاتی داره میفته. یکم باید دیدتون رو این بذارید که هر چیزی که میبینید اون چیزی نیست که اتفاق میفته، یعنی حتما چیزی که بهتون نشون میدن عین واقعیت، یا بهتر بگم فکت نیستش. یکم زیر سوال ببرید و ذهنتون رو بازتر بذارید که دقیقاً ببینید چه اتفاقی داره میفته. این دفعه داره ضبط میشه، آره داره ضبط میشه، ببینید چه اتفاقی داره میفته. به نفعتونه که ببینید، یعنی من هیچ کسی نیستش که بهش بگم نگاه نکن به درت نمیخوره یا هر چی، به نفعتونه که ببینید و ضرر هم نمیکنید واسه این کار. 12-13 قسمت هم چیزی نیستش که ماها اوتاکوها زمان میذاریم به مشکل بخوریم. کوتاه سری میبینیم، بهتر از نام نمیبرم ولی میدونید چیا رو میگم، خیلی بهتر از اون خیلی از انیمه های شوننن. خود منم شونن زیاد دیدم البته، ولی از دست ندید، خوبه، ضرر اصلا نمیکنه.
بعدی چیزی که من بخوام بهتون معرفی کنم باکانوه. باکانو علامت تعجب هم آخرش. باکانو یه چیز 16 قسمته، فکر کنم 12 قسمتش اصلی بود، 4 قسمت اووا بود. عالیه، یعنی از همه نظر عالیه. به علاوه اینکه یه وسترنه، حالت وسترن داره. 1930 دهه 30 و 40 تو آمریکاست. یه 40 نه، همون دهه 30، 1930 میلادی اون وراست. یه اتفاقی که میفته توی این انیمه، تو به قول نراتیو داستان، روایت داستان خطی اصلا نیست و دائم هی میپره و میاد عقب. یعنی شما یهو مثلا اولش که شروع میشه اصل قضیه است که شما الان هیچی نمیفهمین تا 6 7 اپیزود دیگه که میبینید تازه چه خبره. صرفا یه قطار میبینید، اسم قطارم خیلی فلاینگ پوسیکت اسمش، یس جپن هپند طبق معمول، فلاینگ پوسیکت اسمش. و خب این خفن ترین قطاریه که اونجا وجود داره. دوستان سوارشن و خیلی کاراکتر داره این انیمه، خیلی زیادن، یکی دوتا نیستش، 6 7 هم نیست، 10 تام بیشتره. کاراکترهای درست درمون ها، نه مثل بعضی که سری خط میخورن. خیلی آرت استایلیه که خیلی به مزاج کسایی که شاید انیمه بین نباشن خوش میاد. واسه همین من البته خود من چیزی وقت نیست که دیدم، وگرنه معرفی میکنم به دوستان این واسه انیمه ببینن. خیلی خوبه، میگم من خیلی دوست داشتم انیمه‌شو. تقریبا بگم تو یه روز دیدم، خیلی وحشیانه دیدم. تازه اون موقع سر کارم خیلی شیفتی بود و به هم ریز بودش، ولی باز خب اینطوری بودم که نه دارم چرت میگم، بعد سر کارم بود، حالا این مهم نیست. در هر صورت این ویژوال ناول بوده اول. باکانو ویژوال ناول بوده. این انیمه رو زیاد بیرون ایران هم آنچنان شناخته شده نیستش. من اینو گذاشتمش تو لیست چون به نظرم حیفه. بازم انیمش کوتاهه، انیمه بلند نیست، 100 قسمت نیست، 70 قسمت نیست، مانستر نیست، راحت میتونید ببینید، وقتی نمیبره. بعد بامزه است، یه چیزای خیلی بامزه هم داره. کاراکتراش هم واقعا کاراکترهای خوبی ان. ねえアイザックなんだいミリア。こんなとこで何するの？俺たちはな金を掘るんだミリア。未だかつて地球相手に泥棒を企んだ奴はいねえ。つまりだ、俺たちの名前は歴史に残るんだぞミリア。絶対。よーし行くぞミリア。行くぞせーの。ねえアイザックなんだいミリア。普通はみんな川で金を取るのにどうして私たち穴を掘ってるの？ اگه اشتباه نکنم کار مد هاوس هم بودش این ادپتیشنی که الان بود. اوپنینگش هم خیلی کچیه، یعنی الان من تو ذهنم داره پلی میشه. احتمالاً میذارم شما پلی بشه. بعد دیگه همین. کلاهو بذارم. جوتارو. انیمه بعدی که میخوام معرفی کنم بهتون که 99% احتمالاً دیدین، یک لحظه. انیمه بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم انیمه جوجوز بیزار ادونچره. این حالا مانگای والیوم یکشه، پارت یکشه، والیوم دوش ریدم. پارت یکشه، والیوم دوشه. خیلی من ارق ملی دارم نسبت به داداچی‌های جوجو. همه میدونن کسی که منو میشناسن. اکثر جوجو فنا همینن. البته جوجو فنا قشنگ از مقدساتشونه جوجو. حالا نگاه که بکنید مثلا میگید، حالا اینجا فعلا چیزی زیاد معلوم نیست، مثلا اگه بیشتر زوم کنیم اوکی چه شانسی باز چیز باز نشدش. حالا میذارم براتون براتون خیرت و پرتای دیگه میذارم، مانگا ایناش به کنار. جوجو یه چیزی که داره تا نبینی خیلی فکرای مسخره‌ای در موردش میکنی. مثلا میگی این چیه؟
یادم این تیکه رو که دیدم با خودم گفتم که اوه شت راست میگن گئی. ولی بعد یه دفعه دیدم که ادامه داره و بله داداچمون داره میبینه که دروغ میگه یا راست میگه. بعد قیافه‌های عجیب غریب میگیرن، نمیدونم کارهای عجیب غریب میکنن. 7秒経過 ولی جالبش اینجاست که جوجو رو تا نبینی هزار تا فکر راجبش میکنی. بعد که جوجو رو میبینی تازه متوجه میشی چه جواهری رو از دست دادی. جوجوز بیزار ادونچر 5 تا پارت انیمش، 5 تا پارت، یعنی اومده که آخریش گلدن ویند بودش که تقریبا بگم یه 2-3 ماه پیش تموم شده، اشتباه نکنم 3 ماه پیش تموم شدش. الانم پارت 8ش مانگاش هنوز داره پخش میشه و خب تا بیاد برسه طول میکشه. داستانش داستان خانواده، یعنی از جوناتان جو استار شروع میشه. جوناتان جو استار که جوجو و بچه ها و نوادگانش. یه اتفاقاتی میفته، هر چی بخوام بگم اسپویل، یعنی هر چیزی من از این بگم الان اسپویل. پس فقط به این میگم که زیاد قسمتش بالای فکر کنم 150 تا بشه سر جمع، 153 یا 152 تا الان اومده. عالیه، یعنی واقعا تا نبینید نمیفهمید چی رو از دست دادین. ضعفای خودشو داره. عراکی، کسی که آقای عراکی، کسی که کشیده این چیزو، کسی که کشیده این مانگا رو، یه سری جاها مثلا پی برده که اوکی من این کاراکتری که درست کردم فاکینگ اوورپاورده، الان من بذارمش جلوی هر کسی چرا ویلن اصلی سر 2-3 دقیقه کارش تموم و طرف به میره. بعد احتمالاً الان بیپ میشه همش این دیکش. بعد اتفاقی که میفته اینه که سر همین قضیه یه سری از کاراکترها، آراکی فورگت معروفه، این یه سری از کاراکترها سپرده میشن به تاریخ. بیشتر از این تو این قضیهش نمیمونم. جوجو پوز معروف اگه دیده باشید، جوجو میماش خیلی زیاده. و اگه یه فن جوجو دیده باشید میدونید که قشنگ حالت فنتیک داریم، یعنی دفاع میکنیم هر جوری باشه، با اینکه ضعف خودشو داره، مشکلات خودشو داره، اما خیلی اپیکه، خیلی حماسیه. من حالا بعدا ریویو میکنم جوجو رو جدا، من همه اینا رو جدا ریویو میکنم، همه انیمه ها رو. اما بیشتر از این نمیگم که یک وقت یه چیزی میخوام بگم الان نمیگم، وگرنه همین 2-3 نفری که دارین میبینین بعد دیگه نگاه نمیکنین چنلو.